با درود خدمت شما عزیز دلم. عزیزم در خدمت هستم با یک انرژیخوانی دیگه از سری انرژیخوانی‌های فال تاروت آدم و حوا. موضوع این لحظه انرژیخوانی ما موکل یک سوال هاتون رو میپرسه، موکل دوتون هم جواب میده با این دک. بله، یک انرژیخوانی بسیار بسیار قوی و منحصر به فرد برای شما که منحصر به فرد هستید و فرد بسیار بسیار با ارزشی هستید. احترام قائلم براتون، دوستتون دارم و این انرژی خانی رو به صورت خاص برای شما انجام میدم. یک انرژی خانی کاملا خصوصی برای شخص شما، برای عزیزانی که دسترسی ندارن، نمیتونن انرژی خانی های خصوصی داشته باشن با بنده، حالا به هر دلیلی این انرژی خانی رو انجام میدم با نمایاد خداوند و یاری کائنات. آمین که کائنات هر آنچه که پنهان هست هم اکنون و در همین لحظه آشکار کنه. آمین. ببینیم که موکل یک شما چه سوالهایی داره. آمین که کائنات هر آنچه که پنهان هست رو آشکار کنه. در کلی زمینه ها سوالهایی وجود داره. موکل یک میگه بله، میگه در کلیه زمینه ها سوال داره. اینکه این دو تا کارتی که به هم چسبیده، بله، سوال ها رو موکل یک بگه. واقعا هم اینقدر سوال ها خودش اصلا از دک جدا میکنه خیلی سریع. بله، سنگ های چاکراها رو هم گذاشتیم که چاکراهای شما همیشه باز باشه. به نیت شما عزیزای دلم این سنگ های چاکرا رو خریدم برای شما هست عزیز دلم، برای 7 چاکراهتون. بله، آمین که هر آنچه که پنهان است آشکار بشه. سوال ها هر آنچه که در قلب شما هست، نیت قلبی شما عزیز دلم هست. بله، و موکل دو یکی یکی جواب سوال های شما عزیز دلم رو بده. امید این دوتا کارت رو هم در انتها. بله، موکل دو. آمین که هر آنچه که پنهان هست هم اکنون و در همین لحظه بر شما عزیز دلم آشکار بشه. از زبان موکل دو به انتخاب موکل دو شما. آمین که هر آنچه که پنهان هست آشکار بشه. بله، موکل یک شما میپرسه که در کلیه زمینه ها بعضا مشکل وجود داره، راه ها بسته هست، حرکت کردن وجود داره ولی اما گره های کوری وجود داره، راه ها بسته هستش. دلیلش چیه؟ موکل دو میگن که بعضا برای این که شما پس زدن یعنی عقب نشینی کنید، برای این کار انجام میشه و به خاطر اینکه ممکن هست اون مسئله ناموفقیت آمیز باشه، رسیزلک ناموفقیت آمیز جلو بره و بازگچمک به معنای اینکه برای اینکه شما از اون کار دست بکشید، به سمت اون مسئله حرکت نکنید و مسائل انگل به معنای بیر انگل یک مانع به وجود میاد و این مانع در مقابل شما قرار میگیره و اون کار بی دلیل هست، یعنی که گرکسیز به معنای اینکه اصلا انجام نشه هم هیچ اتفاقی نمیفته، راهکارهای بهتری وجود داره، یعنی که کار دلیل خیلی منطقی و درستی میتونه نداشته باشه یا انجام اون کار ظاهرش شاید به نفع شما باشه ولی در باطن میتونه به نفع شما نباشه. و جواب دومش 2 تا جواب داره برای شما عزیز دلم که حالا شما ببین کدوم جواب برای شما شاید هم پیرو همین جواب باشه.
در ادامه باز هم میگه باشار سیزلیک باز هم میگه موفقیت آمیز نخواهد بود اون مسئله و یک دست به یکی کردن منفی پشت اون قضیه وجود داره. انگار هستن پشت اون قضیه آدمایی که میخوان به شما آسیب برسونن یا میخوان مانع کارتون بشن یا میخوان براتون مشکل درست کنن. در واقع این یک نوع پیام هست از سمت کائنات، جوری که داره جواب میده موکل دو به این شکل هست و بوشیره. بله میگه که زحمت هایی که میخوای بکشی انگار آخر عاقبتش اونطوری که شما فکر میکنید به نفع شما نخواهد بود. دوست دارم که جلوی چشمتون بگیرم از ترنسلیت، بله از ترجمه گوگل هم میتونید استفاده کنید، عکسش رو بگیرید و دقیقاً به همین شکلی که بنده دارم براتون معنی میکنم معنا داره، معنای دیگه ای نداره. ولی برای اینکه خیالتون راحت شه، اگر عزیزان بعضی ها دوست دارن جواب رو خودشون ببینن، برای شما عزیزان بله میتونید زوم کنید، بله از روی ترنسلیت خیلی راحت جواب رو نگاه کنی. قربونت برم. و بنابراین داره میگه که پلاندار حتی به آب رفتن، انگار دیدی نقشه ها نقشه برآب شدن رو داره بهش اشاره میکنه و اینکه میگه که شاید شما از زاویه دیدی که نگاه کردید زاویه دیگری رو در نظر نگرفته باشید و ممکن هستش که بله به صفر رسوندن شما، حالا این مسئله مالی هست، احساسی هست، هر چیزی که هست، میگه که انگار دستاوردی در نهایت نخواهید داشت. برای همین موانعی که برای شما به وجود اومده خوب که نگاه کنید، ظاهرش اگر خوب بوده بعدا متوجه شدید یا بعد متوجه میشید که اصلا این کار رو نباید میکردید که اون موانع خاص کائنات بوده. در خصوص یک تعادل در مسئله احساسی، تعادلی که ببینید راه‌های بسته تعادل و یک مسئله احساسی رو داره بهش اشاره میکنه. موکل یکتون ببینیم موکل دو چه جوابی میخواد در خصوص این مسئله بده. آمین که کائنات هر آنچه که پنهان هست رو آشکار کنه. ولی این کارتی که داد دقیقاً رو خود همین سوال هم افتاد. ببینیم که چی هستش جواب. ولی بلا تصمیم بودن رو داره بهش اشاره میکنه و میگه یک صداقتی که باید توی این مسئله میبوده نبوده. دلیل اینکه این اختلاف، حالا این راه به مشکلات خورده، اونطوری که باید هموار نبوده و نیاز به یک تعادل داره. میگه تعادلی که باید برقرار بشه به شرطی انجام میشه که یک تصمیم درست و حقیقت باشه. صداقت یعنی بی صداقتی، انگار که طرف احساسی اون صداقت مورد نیاز رو، اون صداقتی که باید داشته باشه نسبت به رابطه رو نداشته و اون صداقتی که باید در خور این رابطه بوده رو رعایت نکرده این فرد. به خاطر همین هستش که تعادل اگر به هم خورده. و مسئله دیگری که هستش محدود کردن، حالا خواسته شما رو محدود کنه، خواسته شما رو وارد نقشه هایی بکنه، بازی هایی بکنه. به خاطر همین بوده که کائنات یه جایی به این مسئله استوب داده. میگه تا به حسرت بخوره این فرد، تا به حسرت برسه، تا جایی میکشونه این فرد رو که به اون حسرته برسه، به اون به قول معروف یه موقع احساس کنه که از دست داره میده، حسرت بکشه چه اشتباهی کردم، چه فرصتی رو از دست دادم. در واقع اون کسی که این وسط ضرر کرده او هست، اونی که میسوزه در انتها این فرد هستش و اونی که التماس خواهد کرد، اونی که منت میکشه به قول معروف، در نهایت او خواهد بود. و اینکه بله میگه دپرس شدن از نظر روحی هم میگه آسیب هایی خواهد دید این فرد اگر صداقتش رو توی رابطه
نداشته باشه. به طور مثال میخوام عرض کنم خدمتون، شاید یک رقیبی باشه، اون رقیب کاملا ناامیدش میکنه، یا اینکه میخواد کشش داشته باشه به سمت و سوی به اهداف دیگر رو دنبال کنه، از بابت اون اهداف ناامیدی ها و حسرت هایی رو این فرد خواهد داشت. حتی اگر توی ذهنش برنامه ریزی هایی کرده برای یک رابطه دیگه یا یک مسئله‌ای که اون رو اولویت داده به شما، توی ذهنش اگر لحظه‌ای باشه، ناامیدی بزرگی رو در اون خصوص حس خواهد کرد. ببینید خیلی با حسرت داره نگاه میکنه به اون خواستش، یعنی اون خواسته نخواهد شد و حسرت شما رو هم خواهد داشت. و در اینجا داره میگه در نهایت در خصوص این مسئله احساسی و تعادلی که اگر در ذهن شما هست که آیا برقرار میشه یا نه، به معنای به این جواب داره میرسه که باشاری موفقیت با شما هست، شانس شما به شما کمک میکنه و امید و روشنی در راه هستش. عزیز دلم میگه از اون چه که اصلا فکر نمی کنی خیلی بهتر جوابها دریافت خواهی کرد. و این کارت میگه کارت محافظت کننده هستش. بنابراین موکل 2 از شما میخواد محافظت کنه در خصوص این مسئله. یعنی این فرد رو، این طرف احساسی که اگر یه خورده سرکش هست، اگر یه خورده سر به هوا هست، اگر یه خورده شما رو اذیت کرده، خدای نکرده اگر دلی از شما شکسته، اگر یه چیزایی تو دلت هستش که میخوای بدونی در نهایت چی میشه، داریم کائنات و موکل 2 داره به شما قول محافظت کردن از شما رو میده و اینکه این فرد رو به حسرت خواهد رسوند. درس بزرگی به این فرد میخواد بده. ولی در خصوص شرایط ایدئال، این شرایط کی به وجود میاد؟ سوالی که موکل 1 پرسیده. ببینیم موکل 2 چی میخواد جواب بده. آمین که کائنات هر آنچه که پنهان هست رو آشکار کنه. این کارت رو جدا کرد. بله، و این کارت ها رو حتی برگردوند اگر ویدیو رو عقب بزنید، چون این کارت ها از 4 طرف جواب داره، حتی برگردوند جواب این طرف رو داد موکل. بله، مسئله که داره بهش اشاره میکنه در خصوص این شرایط ایدئالی که میخواد برای شما به وجود بیاد کی هست. موکل 2 میگه که بله، میگه شما وابستگی هایی به خدا داری، حالا دینت، کیشت، ایمانت، اعتقادت، هر چه که هستش. میگه یک سری وابستگی ها در قلب شما هستش و یک امیدهایی در قلب شما هستش، یک ارتباطی بین شما و کائنات و خداوند وجود داره. حالا اون رو شما به هر شکلی که داری میبینی. و توانایی های شما، توانایی های فردی و توانایی های ذهنی، توانایی های روحی بالایی دارید و اهداف شما و شما به اهدافتون خواهید رسید. خیلی واضح، آماجا اولاشماک، به اهدافتون خواهید رسید. اگر میخواهید داشته باشید عکسش رو، به اهدافتون خواهید رسید. خیلی واضح داره جواب میده به شما. و اینکه بله، و به شما داره این مسئله رو میگه که احساساتت رو تحت کنترل خودت بگیر. عزیز دلم، این ریموت رو دست کسی نده، احساساتت رو کنترل کن و شما رو خیلی قدرتمند و درست به معنای درست، یعنی که از نظر اخلاقی، از هر نظر شما رو کائنات داره تایید میکنه. و عشق، بله دقیقا به کارت آشکلار جواب عشق رو داره میده. خیلی واضح، عاشق و یا عاشق، عاشق ها. بله، موکل 2 خیلی قشنگ جواب موکل 1 رو داره میده و ارتباط بسیار بسیار قوی
برقرار شده چیزهایی که شما نمیدونید جوابشون رو، اسرار و رازها و رمزهایی که شما جوابش رو نمیدونید، خیلی واضح و بی پرده موکل دو داره جوابش رو میده، جواب سوالهای شما رو. بله، میگه که اگر به نظرت میاد که هیچ چیزی مشخص نیست، اگر احساس میکنی که همه چی داره به اشتباه میره و به مشکل هستش و پر از مشکل بودن، بار داشتن، یه بار سنگین روی دوش بودن و حامله به معنای حالا به ترک استانبولی هم باردار محسوب میشه و در کل در انرژی خانی به معنای بار داشتن و در سختی بودن هم معنا میده. و اگر احساس میکنی میگه طرف احساسی تو بی طرف احساسی شما میگه که اگر فکر میکنی دوشون جسیز به معنای بی فکر هستش، اون موقع که باید یه فکرهای درستی رو داشته باشه درست انجام نمیده و اون فکرها رو درست میکنه. میبینید به سمت تعادل در جواب آیا تعادل برقرار میشه یا نه داره میگه تعادل برقرار میشه، موفقیت صورت میگیره. از اولم داشت جواب شما رو میگفتش که در هر زمینه‌ای که هستش، مخصوصا در زمینه عشق، گفتش که موفقیت صورت خواهد گرفت. و اگر احساست این لحظه موکل دو میگه این هست که نامفهوم هستش همه چیز برات، میگه که باشاری به معنای موفقیت، اویوم حتی به معنای هماهنگی هستش و اینکه هارمونی، بله، تعادل برقرار خواهد شد. نگران میگه نباش، میگه اینا رو در نظر نگیر. امروز اگر فکر میکنی شرایط سخت، دلت شکست، از خدای نکرده ناراحتی هایی چیزی وجود داره، همه اینها برطرف خواهد شد و بله و شرایطی به وجود میاد که اون مسائل از بین خواهد رفت و راهت رو، یا بهتر بگیم این فرد راهش رو پیدا میکنه و درست رفتار میکنه. ولی مسئله دیگری که کائنات داره بهش اشاره میکنه در خصوص یک مسئله مالی هستش. ببخشید عزیز دلم، این مسئله مالی، حالا قرض دادن، قرض گرفتن، پولی رو میخواید دریافت کنید یا حالا حقوقتون میتونه باشه، حقتون میتونه باشه، پولی که حالا یه خورده حالا شاید زحمت هایی به خاطرش کشیده شده، حالا میتونه فکری باشه، میتونه حالا زحمت هایی کشیده باشید شما بابت این. حتی ممکن هستش که به صورت یک هدیه باشه، یک هدیه رو داره اینجا بهش اشاره میکنه، یک سورپرایز رو داره اشاره میکنه. در خصوص این که موکل یک داره سوال میکنه این پول حالا به هر شکلی که هستش، قضیه این پول چی میشه، یا اگر منتظر هستید که از خزانه غیب خداوند یک کمکی بشه، این کی صورت میگیره. موکل یک میگه. موکل دو در جواب میگه که آمین که کائنات هر آنچه که پنهان هست رو آشکار کنه. موکل دو جوابش چیه در خصوص مسئله مالی؟ بله، جوابش رو داد. بله، به طور اکتیو بکلیش، انتظار کشیدن، یعنی شما میگه کار تو، زندگیت رو انجام بده، نه اینکه دست و پاتو بشوری و بشینی فقط منتظر این باشی. میگه شما به فعالیتت ادامه بده، یعنی در حال رها شدگی بذاری مسئله رو، به کار و زندگی خودت ادامه بده، کشف خواهی کرد، به دست خواهی آورد و اینکه خیالهای شما خیال‌لرین گرچک، بله، و میگه که به حقیقت خواهد پیوست این مسئله، به این خواستت خواهی رسید. موکل دو داره میگه، خیلی واضح هم هست جوابش. و
بله و میگه در ادامه ای که داری شما، در ادامه زندگی شما این مسئله حل خواهد شد. در این راهی که شما داری، این حرکتی که داری میکنی، شما به اون خواستت خواهی رسید. و این اگر کسی مسئولیتی داره در قبال شما انجام نداده، یا فردی مسئولیتی داره که این پول رو به شما برسونه، این مسئله مالی رو به شما برسونه، و یا اگر قرار برنامه‌ای پیش بیاد، مسئله پیش بیاد، اون مسئله شدنی هستش. برای جوابهای بیشتر، بله میگه شما هم شانسش رو دارید و هم فرصتش رو. و میگه قسمت هایی دارید، نصیب هایی دارید که اینها به دست شما میرسه. خیلی واضح هستش. بله و اینکه بله صاحب زمین شدن، خونه شدن، مسئله‌ای که مربوط به خاک هستش. حالا میتونه به ملک داره اشاره میکنه، به زمین زراعی میتونه باشه، به خونه میتونه باشه. زمین، چیزی که روی زمین هست رو داره بهش اشاره میکنه. میتونه یک زمین زراعی باشه، میتونه یک خونه باشه، یا یک زمین باشه، یا یه مغازه. مسائلی از این قبیل رو داره بهش اشاره میکنه که دریافت خواهید کرد. و زنگینلیک به معنای زنگینلیک، به معنای ثروتمند شدن. و بله یک پیشنهاد مالی و یا یک پیشنهاد شراکت و یا کاری که میگه بسیار بسیار خیر هست و به نفع شما خواهد بود، این پیشنهاد رو هم دریافت خواهید کرد به زودی. بله میگه که اگر اعتمادت خیلی کم شده، سعی کن روی اعتمادت کار کنی. ریسک کردن، سعی کن ریسک بکنی یه جاهایی. و اگر خدایی نکرده شکستی رو تجربه کردی، کابوس هایی داری، نگرانی هایی داری و از دست رفته هایی داری، میگه سعی کن که اونها رو به عنوان یک تجربه ازشون استفاده کنی، نه اینکه روی تمام زندگیت تاثیر بذارن و اعتمادت رو خراب کنن یا باورهات رو خراب کنن. این اجازه رو نده. مسئله دیگری که کائنات داره بهش اشاره میکنه در اینجا، همونطور که ملاحظه میفرمایید، 5 سکه سوال موکل یک هست. سوالش این هستش که میگه چرا اینقدر شرایط سخت، چرا اینقدر زحمت هایی کشیدم ولی دستاوردهام کم بوده. سوال هایی هستش که لطفا عزیز دلم کامنت کن، یا موکل همون سوال هایی که میخواهید رو میپرسه و موکل 2 اون جواب هایی که میده، آیا توی زندگی شما اون اتفاقهایی هستش که افتاده. و خب این خیلی مهم هستش. اگر سوال های شما درست باشه، جواب های شما هم خیلی دقیق و درست هستش و حقیقت هستش. لطفا اگر اینطور هست، لطفا کامنت کنید تا فرکانسمون رو بشناسیم و از این نوع انرژی خوانی بیشتر اگر میخواید انجام بدم، لطفا کامنت کنید. بله بنابراین موکل 1 سوال میکنه که چرا اینقدر شرایط مالی و احساسی سختی دارم، چرا اینقدر زحمت کشیدم، هیچ چیزی یا عایدم نشده یا خیلی کمتر از اون زحمت و تلاش من بوده. موکل 1 میپرسه و موکل 2 در جواب ببینیم چی میخواد بگه. موکل 2 چی جواب میخواد بده؟ موکل 2 بله گزینه‌های مختلف رو داد. بله خب میخونم براتون چون توضیحات هم داده. در تمام گزینه‌ها ممکن هستش که این اتفاق برای شما افتاده باشه. بله میگه که یه جاهایی شما در یک دنیای خیالی خودت رو قرار دادی. موکل 2 میگه یعنی که خب اون چیزی که خواستی، اون مسئله، بله اون مسئله، اون چیزی که خواستی در واقع خیلی
خیالی بوده که به شرایط اینطوری، به طور مثال یک اعتماد بسیار بسیار زیاد و خیالی، یعنی یا انقدر کنترل مسائلت رو دست فرد یا افرادی دادی که اونها به ناکجا آباد بردن شما رو. بنابراین حالا این دنیای خیالی میتونه اعتماد شما به فرد یا افرادی در زمان نامناسب به افراد نامناسب باشه، یا اینکه در خصوص مسائل اون انتخاب شما نسبت به شغل یا مسئله احساسی، انتخاب اونطوری که بیش از حد حساب باز کردید رو اون فرد یا افراد. و اینکه میگه یه جاهایی هم که شما به خاطر اینکه تصمیم درست رو نتونستید، خود بدون تصمیم بلا تصمیم موندید در یک جاهایی. و نشانه هایی دریافت کردی. موکل 2 خیلی داره صریح جواب میده و اینجا میگه که خودت رو گول زدی یه جاهایی، هی گفتی این درست میشه یا این مسئله بالاخره خوب پیش میره، نشانه ها رو نادیده گرفتی شما عزیز دلم. و چیزهایی که یا آدمهایی که کاراکتر حقیقی نداشتن، یا شغل یا مسئله‌ای که حالا به طور مثال وارد یک کار شراکتی شدی، فردی که یک کاراکتر واقعی نداشته برای شراکت، قابل اعتماد نبوده، رفتی اعتماد کردی. و اینکه بله، یا خیلی سخت خواستی یه چیزهایی رو باور کنی، یه مسائلی رو خیلی سخت باشون سعی کردی کنار بیای. ببخشید. و میگه ذهنی که ذهنت رو هم در هم برهم شده. ببینید در واقع یه خورده یه جاهایی شما رو داره به این عنوان فردی که خورده خواستی کمالگرا باشی، یه جایی که خیلی زیادی اعتماد کردی، داره بهش اشاره میکنه. و حتی بعضا میگه در واقع ندونستی که چی رو باید بخواهی. بله، یه جاهایی هم در واقع اون چه که باید میخواستی رو در جای خودش، در جای مناسب و در شرایط مناسب نخواستی. بنابراین یه چیزهایی ممکن هست حتی در تقدیر شما، نگاه بنده این هستش که نباید میشده، منظور به این هستش، یا حالا اون اعتمادی که کردید رو حتی بهش اشاره کرد. در انتهای دک خشم دیگران رو داره بهش اشاره میکنه. خشم دیگران، این خشم برای چی هستش؟ چرا بعضیا حالا دچار سوء تفاهم میشن؟ چرا این خشم برای چی؟ اگر شما با فردی اختلاف داری، این اختلاف به کجا میرسه؟ که سوال موکل 1 شما هست. ببینیم موکل 2 در این خصوص چه جوابی میخواد به شما بده. میگه اگر این در خصوص مسائل خانوادگی شما هستش، اگر به طور مثال انرژی مخالفی که به سمت شما یه موقع میاد، اگر در خصوص مسئله ازدواج هست، موکل 2 میگه که اودیلیک یعنی ازدواج صورت خواهد گرفت. اگر در خصوص مسائل دوستی هست، دوستی صورت خواهد گرفت. خیلی جالبه. در انتهای دک موکل 1 هم همونطور که ملاحظه میفرمایید کارت اعجاز، کارت معجزه رو داره نشون میده، حتی مخصوصا برای کسی که رفته، میگه خیلی هم با غم و اندوه رفته. بنابراین یک معجزه صورت خواهد گرفت در خصوص ازدواج کردن، یا اگر ازدواج کردید به مشکل خورده، در خصوص رابطه و ارتباط شما با دوستانتون، در خصوص شراکت و خوشحالی رو داره، خوشحالی و آرامش صورت خواهد گرفت و کارهایی که ناقص مونده
کامل خواهند شد. مزنونیت هم به معنای فارغ التحصیل شدن. حالا میتونه در خصوص مسئله کاری باشه، مالی، احساسی، در هر چیزی میگه اون سطحی که میخواهید میرسید و یک شادی بی پایان مطلوسون، یعنی که یک شادی بی پایان و زنگینلیک هم ثروتمند شدن از نظر مالی و احساسی در شرایط بسیار خوبی قرار خواهید گرفت. ولی ایزه دارم چون شد تا این لحظه لایک سابسکرایب نکردید، لطفا لایک کنید، سابسکرایب کنید، از چنل خودتون حمایت کنید. نظراتتون رو در خصوص این انرژی خانی لطفا کامنت کنید. در نور باشید.